خانم دکتر دکتر آمنه یوسف زی. بفرمایید خانم خواهر عزیز، مایکتون رو انمیوت کنه. سلام استاد محترم، خوب هستین؟ علیک السلام خواهر بزرگوار، حال شما خوب است؟ سلامتین؟ تشکر. بریم من همیشه رنجاور است که چرا امت اسلامی اینقدر پارچه پارچه هستن. بله درست میفرمایید. یک سوالی از شما دارم که فرض کنید که من امروز شیعه میشم، مثلا چه تاثیراتی رو زندگی داره، چه تغییراتی میاد به زندگی چه فایده‌ای داره؟ ببین این که آدم یک کسی کافر هم باشه بگه من مسلمان بشم چه فایده ای داره؟ خب اون اگر آدم خدا را شناخت، اهل بیت علیهم السلام را شناخت، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را شناخت، دیگر این اولا اینه که برای نجات آدم، برای روز جزا، این ایمان شرطه. آدم بی ایمان اگر بمیرد وارد بهشت نمیشود. و بعد این خود شناختن خداوند متعال و صفاتش را که در مذهب شیعه خدا بیان کرده و اهل بیت علیهم السلام بیان کرده، در هیچ مذهب دیگر نیست. و بعد اهل بیت طاهرین علیهم السلام، معرفت اونها، عشق اونها یک لذتی داره که قابل بیان نیست. این لذت را شما در هیچ چیز نمیابید. در خوردن آدم اینکه پولدار بشه یا غذای خوب داشته باشه، غذای خوب بخوره، این اصلا قابل قیاس با آن نیست. عشق اهل بیت علیهم السلام، عشق امام علی علیه السلام، عشق امام حسین علیه السلام، محبت نسبت به 5 تن پاک، 12 امام زمان علیه الصلوات الله علیهم، این یک عشق، دوستی، یک رابطه قلبی غیر قابل بیان که بسیار چی داره. و بعد ببینید در زندگی شخصی آدم، فرامین اهل بیت علیهم السلام که آدم باید با حیا باشد، دروغ نگوید، مال مردم نخورد، نیکی به پدر و مادر بکند. خب اینا خیلی زندگی آدم را اگر کسی بخواد مراعات بکنه، زندگی آدم را عوض میکنه، انسان را تبدیل به یک فرشته میکنه. در امت اسلامی اینا که در متفق نظرن به این چیزا. بله. بعد اون نماز پیغمبر صلی الله علیه و سلم، ماه روزه رمضان، نکاح، طلاق، وضو، همه اینها مطابق قرآن مجید. آنچه که در مذهب اهل سنت همش عوض کردن، همش جعلیه. اهل سنت نمازش جعلی، نمازش ساختگی، وضویش ساختگی، اذانش ساختگی، نکاحش ساختگی، طلاقش ساختگی، حجش ساختگی. از پیش خود نماز تراویح درست کردن. ماه رمضان وقت افطارش ساختگی. یعنی همه چیزش عوضیه. همه چیزشان عوضی. شما الان یک زن، مثلا یک مرد شیعه اگر غضبناک میشه به زنش میگه طلاق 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 طلاق، زنش طلاق نمیشه. اونا اگر اشتباهی میگه طلاق طلاق طلاق، طلاق 3 باره شد، الان باید زن حلاله پیدا بکنه. یعنی یک مرد دیگر باید به اون زن ازدواج بکنه و با او هم بستر بشود و بعد اگر دلش خواست طلاق بده یا نداد، اگر طلاق داد اون وقت میتونه پیش شوهرش برگرده. خب این ببین چقدر تفاوته در احکام دین بین شیعه و بین مذهب مخالف. فرقش زمین تا آسمان. در هر مطلبی که اختلافه بین ما و مذهب مخالف، مذهب اهل بیت علیهم السلام اون حکم اصلی خدا و پیغمبر را بیان کرده. بعد در مسائل اخلاقی که شما میگید آدم راست بگوید، غیبت نکنه، نیکی به خلق خدا، عفو، شما میگید که در مذهب شما هست. در مذهب جماعت مخالفین این فرامین بسیار اندک و بسیار سرسری و کمه. الان همین امروزی که من این احادیث را خواندم در اول سخنرانی من درباره عفو کردن، یا کسی به شما ظلم، اینا را عفو بکنید، مانند این احادیث شما در مذهب شما خیلی کمه. یعنی اگر شما بگید مثل هم نیستن، زمین تا آسمان تفاوت داره. بفرمایید. نه قرآنیست هستم، نه شیعه هستم، نه سنی. شما که میگن در مذهب شما، نه شیعه در قرآن مجید که اصلا اینا نیست. اینا که در قرآن مجید که اصلا هیچی از اینا که نیست. این مطالب که ما بیان میکنیم، خب مطالب جزئیات مذهب شیعه هم در قرآن نیست. مثلا هم طریقه نماز خواندن نه در بله. خدا هم که نگفته که فقط از قرآن پیروی بکنید دیگه. خدا که نگفته فقط از قرآن پیروی بکنید. خدا فرموده از قرآن و اهل بیت طاهرین رسول صلی الله علیه و سلم پیروی بکنید. شما که جزء معظم اسلام که قرآن و اهل بیت و پیغمبر اون کنار بگذارید، بگید بله این در بقیش در قرآن نیست، من قبول دارم بقیش در قرآن نیست، اون اشتباه شماست نه اشتباه ما. خب به هر حال تاثیرات عملی در زندگی فردی متوجه نشده من کسی شیعه بشه، چون اون چیزایی که شما گفتین اصول اخلاقی. دوباره گوش کنید، الان ریپلی بکنید ببینید که عشق زندگی آدم را عوض میکنه، محبت زندگی آدم را عوض میکنه، محبت اهل بیت طاهرین علیهم السلام، معرفت پروردگار عالم. شما اگر حدیث پیغمبر را نخوانید، حدیث اهل بیت علیهم السلام را نخوانید، از قرآن مجید خدا را نمیشناسید. در قرآن مجید خدا دست داره، در قرآن مجید خدا پهلو داره، در قرآن مجید خدا صندلی داره، روی صندلی شاید میشینه یا نمیشینه. خب اینا رو شما از کجا معنایش میفهمید که منظور خدا چیه؟ شما اصلا خدا را از قرآن تنها نمیتونید بفهمید. خب این که اصل دین، اساس و پایه دین، خدا پروردگار عالم، خالق من و شما، او کیست؟ از ما چی خواسته؟ بله او را او پیغمبر فرستاده، مسنجر فرستاده.
پیغام آور خب که فرستاده. تنها در احادیث اهل تشیع نیست، در احادیث اهل سنت هم چرا؟ چیزا در هست. احادیث اهل سنت اصلا تنزیه خدا اصلا نیست. احادیث تنزیه خدا اصلا ندارن. خود اصلا الان اون چیزی که بین اهل سنت معروف و مشهوره، احناف، مالکیه، اشعریه، اینا اکثر اینا اشاعره، ماتریدی، اینا در توحید اصلا از حدیث پیروی نمیکنن. در توحیدشان احادیث را ول میکنن، چون احادیث اینا همه اینا یا خدای درست میکنن، یا خدای چاق و چله‌ای که ریش داره، فلان ریش ببخشید کوسه هست، بله 4 تا فرشته او را در پشت خود سوار میکنه، این طرف اون طرف میده و خودش بالا میره خودش پایین میره. اینا خودشان، این خیلی معروف و مشهوره که اصلا اون خدایی که در احادیث آمده یک چیزی که خود اهل سنت قبول ندارن. اینها خدای را قبول دارن، اون قرآن خدایی نیست که در احادیث آمده. شما فکر نکنید که شما حدیث دارید در خدا شناسی. اصلا شما اگر خدا شناسی اهل سنت رو از روی احادیث بگیرید یا قرآن تنها بگیرید، همون یک چیز میشه مانند خدای هندوها. خدای هندوها چیه؟ یک کسی در آسمان، اونجا چند تا حیوانات یا دور او، بله اون روی حیوانات سوار میشه، این طرف اون طرف پرواز میکنه، بالا میره پایین میاد، خوشگلم هست. تازه خدای مسلمان ها خوشگلم نیست. بله این خدای مسلمان ها که در قرآن و احادیثشان آمده. و اهل سنت اغلبیتش، اکثریتش که اشاعره ماتریدی هستن، اونا خودشان احادیث را قبول ندارن در معرفت پروردگار عالم. اسمشون هم گذاشتن اهل سنت. این عجیبه یا نه؟ یک سوال دیگه داشتم، وقت هست پرسم کنم؟ بفرمایید. ما قرآنیست ها احادیثی که در راستای قرآن هست فقط قبول داریم. اهل سنت اینا رو تکفیر میکنن. آیا اهل تشیع هم این دسته از مسلمانان رو تکفیر میکنن؟ یعنی اینا آدمای جاهل و نادانی ان. وقتی که خدا فرموده ما آتاکم الرسول فخذوه، هر سخن پیغمبر صلی الله علیه و سلم را قبول بکنید، بعد بگید ما بعضی سخناش که اونایی که در قرآن اونا را قبول داریم. خب این دیگه یعنی کسی که فکر نکرده قرآن چی میگوید. ولی واطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، خدا را اطاعت بکنید، پیغمبر را اطاعت بکنید، حرفش را قبول بکنید، و ائمه طاهرین علیهم السلام را. شما بگید من فقط قرآن را قبول دارم، دیگه شما قرآن را قبول نکردید. درست، این حرفای جاهلانه، حرفای انسانای که نمیفهمن. ما تکفیر نمیکنیم، اما میگیم که شما متوجه نشدید. همون که میگه ما قرآن را قبول داریم، همون رو خوب بخوان. همون میگه که بعد حرف پیغمبر و حرف اهل بیت علیهم السلام را هم گوش بکنید. حدیثایی که در راستای قرآن ما قبول داریم، مثلا حدیث سنگسار که به قرآن نیامده، یا ازدواج پیغمبر با دختر 6 ساله که به قرآن نیامده. ما اون دختر 6 ساله رو ما هم قبول نداریم، اون دروغه، تهمته. اما این که قرآن، که ببین قرآن را که قبول دارید، اما قرآن که نگفته اگر پیغمبر فقط اون چیزایی که در قرآن موجوده اونا را اگر گفت قبول کنید، بقیه‌اش قبول لزوم نداره قبول بکنید. اگر قرآن گفته ما هم بیایم هر قرآنیست بشیم. قرآن که هیچ جا نگفته، فقط اون چیزایی که در قرآن آمده اگر در حدیث آمد اونا را قبول بکنید. قرآن کلی فرموده، مطلق فرموده که هر چی که گفت قبول بکنید، هر چی که پیغمبر گفت اطاعت بکنید، هر چی که اهل بیت علیهم السلام گفت اطاعت بکنید. خب وقتی که این چنین شد، اونا یک چیزی که اونا در قرآن هم نیامده و اکثر چیزا در قرآن نیامده. قرآن فرموده شما نماز بخوانید، نگفته 4 رکعت بخوانید یا 2 رکعت نماز بخوانید. در حدیث شریف آمده که در 4 رکعت بخوانید یا 2 رکعت، اونا رو باید قبول بکنید. بله اینا سخن که کسایی که قرآنیستن، اینا قرآن را هم درست هنوز متوجه نشدن. خب اگه چیزی مهمی می بود به قرآن می آمد دیگه. اگه حدیث خیلی مهمی می بود، کی گفته اینو؟ کی گفته که تمام مطالب مهم باید حتما در قرآن باشه؟ خب از قرآن خودش اینو نگفته. خودش اینو نگفته. خدا خودش رو نگفته که من تمام چیزهای مهم رو فقط در قرآن بیان کردم. پیغمبر من یک چیزایی که در قرآن اون نیست. تشکر. وقت بقیه خدا حافظ مادر جان. خدا حافظ خواهرم. خدا عزت و عزت.